عاملان به شهادت رسیدن دکتر محمد ایاز نیازی دستگیر شدند. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال دلیبرس. تقاضا می نماییم که تا آخرین ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. سلیم پویا در صفحه رسمی فیسبوک خود چنین می نویسد: عاملان به شهادت رسیدن دکتر محمد ایاز نیازی، خطیب مسجد وزیر محمد اکبر خان دستگیر شدند. پلیس کابل: سه عضو گروه داعش عاملان بمبگذاری در مسجد وزیر محمد اکبر خان که منجر به شهادت دکتر محمد ایاز نیازی، روحانی سرشناس و خطیب مسجد وزیر محمد اکبر خان، از مربوطات ولسوالی پخمان ولایت کابل بازداشت شدند. در همین حال اختلاف ها پیرامون رهایی زندانیان، مذاکرات بین الافغانی دوباره با تأخیر مواجه شده است. اختلاف ها در رهایی زندانیان طالب سبب شده است که آغاز مذاکرات بین الافغانی بار دیگر در حاله از ابهام قرار بگیرد. حکومت همزمان با اعلام موقفش مبنی بر رهانه کردن 597 زندانی طالب میگوید که تصمیم پیرامون رهایی زندانیان باقی مانده این گروه هنوز نهایی نشده است، اما پیش از آن طالبان باید متناسب با اقدام های حکومت عمل کرده و خشونت ها را کاهش دهند. با گفته مقامات نیاز است که اعضای طالبان از فرصت فراهم شده برای صلح استفاده کرده وارد مذاکرات شوند و به جای کویته و پشاور در افغانستان صلح‌آمیز زندگی کنند. گروه طالبان اما میگوید که همه زندانیان این گروه دوسیه های سیاسی دارند و تا زمان آزاد نشدن کامل زندانیانش به میز مذاکره حاضر نمی شوند. این گروه هشدار می دهد که حکومت نمی خواهد مذاکرات بین الافغانی آغاز شود و باید پای تبعات آن بنشیند. این در حال است دو طرف معتقدند در آمارهای زندانیان آزاد شده ایرادهای وجود دارد. با گفته مقامات در حکومت برخی از زندانیان آزاد شده از سوی گروه طالبان کارمندان ملکی یا غیر نظامیانند. طالبان اما تصریح میکنند که حکومت آمار زندانیان آزاد شده حزب اسلامی را به گونه تکراری در پای این گروه نوشته است. این همه در حال اتفاق میافتد که کابل روز گذشته محور نشست مشورتی تقویت اجماع برای صلح بود و در آن افغانستان و 19 کشور و سازمان اشتراک داشتند. حدود 4 ماه پس از امضای توافقنامه صلح میان امریکا و دوحه، روند رهایی زندانیان همچنان پرچالش دنبال می شود. حکومت در حال حاضر تأکید بر آزاد نگردن حدود 600 زندانی دارد که بحث حق العبدی پیرامین آنان مطرح است. با این همه مسئولان میگویند که گفتگوها روی رهایی زندانیان همچنان ادامه یافته و قرار است تصمیم نهایی پیرامون این موضوع به زودی همگانی شود. صدیقی سخنگوی ارگ ریاست جمهوری روز دوشنبه 16 سرطان در نشست خبری گفت که حکومت تا هنوز حدود 4000 زندانی طالب را آزاد کرده است که با باور وی اقدام بزرگ و فوق العاده مهم است. با این حال وای تصریح کرد که مهم است تا بدانند اقدام بعدی طالبان چیست، زیرا به باور او این گروه باید به خواست مردم و جامعه جهانی مبنی بر کاهش چشمگیر خشونت ها و آغاز مذاکرات مستقیم پاسخ مثبت دهند. با گفته صدیقی توضیح مسئولان اداره تنظیم امور زندان ها مبنی بر رهانه شدن 597 زندانی بخشی از معلومات در این فرایند است و سایر موارد پس از تصمیم نهایی حکومت همگانی می شود. آقای صدیقی افزود که اقدامات طالبان تا کنون ناچیز یا در تناسب با اقدامات حکومت کم بوده، زیرا به گفته وی مردم هنوز شاهد میزان بلندی از خشونت ها اند که برای مردم حکومت و متحدانش پذیرفتنی نیست.
سخنگوی ارگ ریاست جمهوری تصریح کرد که اصول اساسی بحث تبادل است و باید اسیران حکومت آزاد شده تا دو طرف داخل روند مذاکرات شوند. صدیق صدیقی گفت که کاهش خشونت ها از سوی طالبان و وارد شدن به مذاکرات خواست جهانی است که طالبان هنوز به آن پاسخ ندادند. از سوی هم وی میگوید که ادامه خشونت ها از سوی گروه طالبان سبب شده که مردم به روند صلح بی باور شده و این روند خدشه‌دار شود. با باور ارگ هیچ مانعی از سوی حکومت فراراه روند صلح وجود ندارد، اما گروه طالبان هنوز تعهد جدی در این روند نشان ندادند و همه انتقادهای اصلی مردم و جامعه جهانی به این گروه متوجه است. وی افزود که این بهترین فرصتی است که از سوی جهانیان فراهم شده تا طالبان وارد مذاکره شده خواسته هایشان را مطرح کنند و به جای زندگی کردن در کویت و پشاور در افغانستان صلح‌آمیز زندگی کنند. با این همه ارگ ریاست جمهوری میگوید که احتمال دارد شمار زندانیان به آن حد برسد که طالبان خواستار رهایی آنند، اما به گفته آقای صدیقی تمرکز روی افراد چهره ها و اسم ها چالش های را نیز در پی دارد. وی تصریح کرد طالبان باید بدانند که با یک نظام روبه هستند که در آن خواست مردم، قانون اساسی، کد جزا مهم است. سخنگوی ارگ ریاست جمهوری گفت که در توافقنامه صلح آمریکا با طالبان روی رهایی 5000 زندانی صحبت شده، اما تذکر نیافته است که افراد چه کسانی باید آزاد شوند و چه کسانی همچنان در بند باقی میمانند. صدیق صدیقی گفت که حکومت توقع ندارد طالبان برایش گوش زد کند که چه کسانی از زندان ها آزاد شوند. با این حال وی این بحث را مهم خواند و بیان داشت که قوانین، حقوق شهروندی و حق العبدی اهمیت ویژه‌ای دارد که صلاحیت عفو و چگونگی رهایی زندانیان را برای حکومت مشخص می‌سازد. ارگ ریاست جمهوری اما می‌گوید که با این همه امید دارد که مذاکرات بین الافغانی در ماه جاری برگزار شود. طالبان اما حکومت را به تأخیر در آغاز مذاکرات بین الافغانی متهم می‌سازد. ذبیح الله مجاهد سخنگوی این گروه بر روزنامه 8 صبح گفت که حکومت نمیخواهد این مذاکرات آغاز شود و دو طرف از راه صلح به پیش بروند، زیرا با باور او حکومت از 4 ماه بدین سو فراراه رهایی زندانیان موانع ایجاد میکند. این عضو گروه طالبان تصریح کرد که همه زندانیان درج شده در فهرست این گروه زندانیان سیاسی یا اسیران جنگی اند و مرتبط دانستن هر جرمی به آنان به قول او تهمت بیش نیست. این گروه میگوید که آزاد نشدن کامل زندانیان سبب تأخیر در آغاز مذاکرات می شوند و حکومت مسئولیت آن را بر دوش خواهد داشت. این گروه بیشتر نیز هشدار داده بود که اگر یک زندانی طالب در زندانهای حکومت باقی بماند، هیئت مذاکره کننده طالبان روی میز حاضر نمی شوند. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید، منتظر نظریات و پیشنهادات نیک شما هستیم. تا ویدیوهای دیگر، خدا یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته باشید.